سلام بچه‌های عزیز، دوستان و همراهان نسل بهتر. امروز براتون آموزش یک گلدون پر از گل رو دارم. برای این کار شما احتیاج دارید به برگه آچار و کاغذ کشی رنگ بنفش، یه مقدار الیاف، چسب و قیچی. در ابتدا آموزش گلش رو داریم. برای درست کردن گل ما از برگه آچار استفاده کردیم. برگه آچارمون رو میایم بعد دایره های با قطر 10 سانتی متر از داخلش خارج میکنیم. دوستان در این مرحله میخوایم با هم پایه گلدونمون رو درست کنیم.
امیدوارم که این گلدون رو برای خودتون درست کنید و از کاردستی خودتون لذت ببرید. در پیج نسل بهتر عضو بشید و کاردستی های ما رو ببینید و درست کنید. از اینکه با ما همراه بودید ممنونم و خدا نگهدار.